سلام. تو این ویدیو میخوایم در رابطه با استیت منیجمنت یا ذخیره وضعیت کاربر توی بلیزور با هم دیگه صحبت بکنیم. با ما همراه باشید. خب من اینجا یک اپلیکیشن بلیزوری خام دارم. یه پیج کانتر داره که شما وقتی روی این کلیک میکنید یک مقداری اینجا زیاد میشه، یه عدد کارنت کانتر. حالا این پیج رو من تغییر میدم، دوباره میرم توی هوم و برمیگردم توی کانتر. همونطور که میدید مقدار کانتر ما دوباره صفر شد. چرا صفر شد؟ چون مقدار کارنت کانتر ما یک اینتیجریه که تو خود کامپوننت تعریف شده و من میام پیج رو تغییر میدم و میرم توی پیج ایندکسم، عملا این کامپوننت داره دیسپوز یا نابود میشه و بعد که دوباره برمیگردم این دوباره نیو میشه و کانترم در اصل صفر میشه. حالا اگه بخوام این اتفاق نیفته و تو کل انجین بلیزورم اون کاربر این کارنت کانتر رو همیشه اون مقداری که هست رو نگه داره، حتی اگه پیج تغییر کرد، باید این کارنت کانتر رو توی این پیج تعریف نکنم. پس کجا تعریف بکنم؟ اینجاست که دیپندنسی اینجکشن به کمک شما میاد. شما میاد یه سرویسی تعریف میکنید و این سرویس رو از نوع اسکوپ میذارید و این کارنت کانتر رو توی اونجا تغییر میدید به این شکل. من اینجا یه سرویس درست میکنم به اسم کانتر سرویس. توی این سرویس هم یه پروپرتی از نوع اینتیجر میرسم به نام کانتر یا به نام کارنت. کانتر این همون کارنت. بعد میام به صورت اسکوپ اینجکتش میکنم یا توی سرویس ها ادش میکنم. دات اد اسکوپ به اسم کانتر سرویس. ویدیو دیپندنسی اینجکشن میتونین بعدا ببینید. حالا توی پیج کانترم میام اینجکتش میکنم. اینجکت کانتر سرویس به اسم کانتر سرویس و بعد اینجا که توی متدی که داره کلیک میشه و این کارنت کانتر داره اضافه میشه، به جایی که این کارنت کانتر اینجا رو من اضافه بکنم، در اصل اینو مثلا حذف میکنم. اینجا کارنت کانتر سرویس هم که از نوع اسکوپ هست و اضافه میکنم. توی ویو هم همونو نشون میدم، کارنت کانتر دات کارنت. اینجا این کارنت هم که داره زیاد میشه توی پیج تعریف نشده، توی یک سرویسی داره تعریف میشه که از نوع اسکوپ است. اینجوری تا زمانی که کاربر توی اپلیکیشن بلیزوری ما هست این استیتش میمونه. ببینید من اینو زیاد میکنم، میام توی این پیج دوباره ببینید همون 7 موند، میام اینجا برمیگم همون 7 موند. ولی دوباره اینجا میخوایم سطح استیتمون رو تغییر بدیم. حالا میخوایم کاربر اگر یک تب جدید هم ببینید اینجا باز کرد، این دوباره صفر میشه. چرا صفر میشه؟ چون از نوع اسکوپ ما تعریف کردیم. ویدیو دیپندنسی جکسن توی دسکریپشن هست ببینید. چون ما از نوع اسکوپ تعریف کردیم پس توی هر سشن این مقدار میمونه و اگر سشن جدید بشه این مقدار عوض میشه یا از نو ساخته میشه. الان من اگه اینو رفرش بکنم دوباره این صفر میشه. ببینید من رفرش کردم صفر شد، دوباره میزنم رفرش میکنم صفر شد. چرا صفر میشه؟ چون شما وقتی رفرش میکنید در اصل یک سشن جدید دارید تولید میکنید و سشن جدید توی اسکوپ یه دونه نیو به شما میده. حالا اگر بخوایم توی تمام تب ها یا حتی تمام کاربرها بتونن وضعیت کارنت کانتر رو ببینن، باید چه کار بکنیم؟ فکر میکنم تا حالا متوجه شدید. باید این اد اسکوپ رو بکنیم اد سینگلتون. اد سینگلتون در اصل میایم این سرویسمون رو از نوع سینگلتون میذاریم. وقتی از نوع سینگلتون میذاریم در اصل داریم چیکار میکنیم؟ داریم یه دونه کارت کانتر درست میکنیم، یه دونه اینتیجری هست که تو کل اپلیکیشن ما فقط یه دونه ازش وجود داره و توی 1000 تا پیج. ببینید من اینجا یه دونه درست میکنم و اینجا یه دونه دیگه درست میکنم. ببینید میریم توی کانتر، اینم توی کانتر، اینم توی کانتر. برای مثال من میام اینو زیاد میکنم تا 10. ببینید اینا هنوز صفر رو داره نشون میده. چرا؟ چون هنوز رفرشی صورت نگرفته. اگر من اینو الان صفر هست و رفرش بکنم ببینید شد 10. یا اگر من اینو کلیک میبزنم الان صفر دیگه، یه دونه میاد به کارنت کانترمون اضافه میکنه. کارنت کانترمون توی بک اند اپلیکیشنمون 10 دیگه، چون از نوع سینگلتونه همشون یک کارنت کانتر بیشتر ندارم. پس من اینو بزنم این میشه ببینید 11.
اوکی الان من تا 20 میرم، حالا این که 10 رو میزنم ببین میشه 21. چرا؟ چون این زیادش کرده. حالا اگر بخوایم به محض این که کاربر اینو کلیک کرد توی تمام تب ها یا تمام کاربرهای دیگه که توی سایت اون هستن سریعا اون مقدار بروز شده رو ببینن و نخوان رفرش بکنن، یه مقدار کارمون پیچیده تر میشه. یعنی توی کارنت سرویسمون باید یه ایونتی بذاریم به اسم پابلیک ایونت، ویدیو ایونت توی دسکریپشن یا بالا میذارم. ببینید پابلیک ایونت هندلر مثلا به اسم آن چنج. اوکی، وقتی که اینو گذاشتم توی کارنت کانترمون به محض اینکه این مقدار به اسم آن چنج، این آن چنج قراره هر موقع کارنتمون تغییر کرد این ایونت به اصطلاح اینووک بشه، فایر بشه. چطور این کار بکنیم؟ از همین پروپرتی میایم استفاده میکنیم. ویدیو پروپرتی توی دسکریپشن میذارم ببینید اگر نمیدونید چیه. این پروپرتی از نوع کوچیک یا مختصرش ما میگیم تبدیلش کن به فول. ببینید یه دونه کارنت کانتر پرایوت ساخت، کارنت پرایوت ساخت و بعد یه دونه پابلیکش ساخت که این در واقع پروپرتیش میشه و گت و ستش رو زد. حالا من میگم ستش رو حالت بلاکی کن، نه به این شکل، این بلاکی. و هر موقع مقدار کارنت کانتر توی پروپرتی مقدار ست رفت داخلش و مقدار جدید رو گرفت ریخت توی این کانتر، بیا این آنچنج رو اینووک کن، آنچنج اینووک کن. اوکی، بعدش توی پیج کانتر توی override آن اینیشیالایزش، یعنی هر موقع کارنت کانترمون پیجش ساخته شد این اجرا میشه. میاد چی میگه؟ میگه که پیج کانتر سرویس دات آنچنج مساوی است با او ای. این یه دونه اکشنه. اگر نمیدونید چیه ویدیو اکشن رو میذارم بالا ببینید. اینجوری که شد میگم که اویت کن اینووک. پس این یه دونه متد به اسم state has change. پس هر موقع کارنت کانتر من تغییر کنه این متد فایر میشه و گفتم هر موقع این متد فایر شد همه پیجا، همه کاربرهایی که پیج کانتر رو باز کردید بیاد یک بار state has change رو صدا بکنید. state has change توی هر کامپوننتی صدا زده بشه یک بار میاد مقادیر رو بازنگری میکنه و مقدار جدید رو توی UI نشون میده. الان اپلیکیشن من خیلی پیشرفته تر عمل میکنه. هر کاربری اگر 1000 تا کاربرم میام و کارنت کانتر رو درست بکنم، ببینید من اینجا داپلیکیت میزنم میارم اینجا، یه بار اینجا من داپلیکیت میزنم اینم میارم اینجا. ببینید الان ما اینجا 3 تا پیج دارم. اوکی یه دونه اینجا. ببین به محض اینکه من اینو میذارم همشون به صورت همزمان دارن تغییر میکنن. در اصل این میاد تغییر میکنه، پروپرتی کارنت کانترمون رو تغییر میده، بعد ایونتش رو فایر میکنه به اون دوتای دیگه. اون دوتای دیگه چون بهش گفتم هر موقع فایر شد برید استیت هست چنج صدا بزنید، میرن صدا میزنن و در نتیجه همشون با هم تغییر میکنن. شما خیلی راحت از این روش میتونید یه دونه چت روم با بلیزر درست بکنید. این تو بخش استیت منیجر تو بادی سرور مود، یعنی هر موقع میخوایم ما استیت رو تو بحث سرور بخوایم مدیریت بکنیم از این استفاده میکنیم. ولی اگر بخوایم مثلا اینجا ما استیت رو زدیم حالا میخوایم تو سمت کاربر ذخیره بشه، مثلا شما یک فروشگاه اینترنتی دارید بدون اینکه کاربر بخواد لاگینی بکنه یا کاری بکنه میاد یه سری اقلام رو روی مثلا سبد خریدش اضافه میکنه، مثلا دیجیکالا همینجوری داره کار میکنه و بعدش میره فردا میاد دوباره باز میکنه بدون اینکه لاگینی انجام بده اون سبد خریدش رو داره میبینه. در اصل دیجیکالا داره چیکار میکنه؟ داره سمت کلاینت این مقدار رو ذخیره میکنه، این داده رو ذخیره میکنه. در واقع این فضایی هست که مرورگر داره در اختیار همه وبسایت ها قرار میده. برای مثال اینجا رو اگر نگاه بکنید، من سایت مایکروسافت هستم، ببینید یه تبی داره به اسم اپلیکیشن. اگر F12 رو شما بزنید و تب دیولپر تولز رو باز بکنید، تب اپلیکیشن رو اگر اینجا بیارید ببینید اینجا المنت ها رو داریم، کنسول رو داریم، تب اپلیکیشن رو اگر باز بکنید، اگر نبود اینجا به علاوه بزنید، اینجا اپلیکیشن رو بزنید میاره. اینجا ببینید دو تا چیز داره، لوکال استوریج، سشن استوریج. این فضاهای ذخیره سازیه که مرورگر داره در اختیار اون وبسایت قرار میده که اگر داده خاص بیا سمت
کاربر ذخیره بکنه و هر موقع نیاز بود ازش استفاده بکنه. در اصل جاوا اسکریپت میتونه تو این فضاها بنویسه و بخونه. توی ورژن های قدیمی بلیزر شما اگر میخواستید توی این فضا بنویسید یا بخونید باید از متدهای جاوا اسکریپتی استفاده میکردید، یعنی دستی میومدید متد جاوا اسکریپتی برای این کار هست، صدا میکردید، میخونید و مینوشتید. ولی یه مشکلی داشت. مشکلش چی بود؟ که این دیتا رو به صورت پلین تکست میومد ذخیره میکرد. مثلا شما یه 5 رو بخواید ذخیره کنید، این 5 رو میومد خیلی راحت توی اینجا ذخیره میکرد و کاربر اگه یه مقدار دانش داشت میرفت اون 5 رو مثلا تغییر میداد میکردش 6. و برای اینکه شما جلوی این مشکل رو بگیرید باید انکریپت میکردید و یه سری در واقع سختی ها به وجود میومد. الان توی بلیزر 7 که ما هستیم، توی دات نت 7 که هستیم، مایکروسافت یه سری سرویس برای این کار گذاشته. اول من سشن رو میگم و فرقش رو با لوکال استوریج میگم. سشن رو بخوایم استفاده بکنیم، در اصل از سشن استوریج مرورگر بخوایم استفاده بکنیم که داده رو بخوایم توی سشن کاربر استفاده بکنیم، یک سرویس مایکروسافت داره به نام اینجکتش میکنم، اینجکت پروتکتد سشن استوریج. این یه یوزینگ داره برای همین نمیاره، این یوزینگشه توی این نیم اسپیس هست. مایکروسافت ASP.NET Core Component Server Protected Browser Storage رو باید اول یوزینگ بکنید، بعد اینجا Protected ببینید هم سشن استوریج داره هم لوکال استوریج. اوکی، هم سشن استوریج هم لوکال استوریج. من فرق این دوتا میگم چیه، ولی تقریبا همه نیازهای شما برای استیت، ذخیره استیت کاربر توی کلاینت رو برآورده میکنه. اول سشن رو میگم، پس میشه protected session استوریج. چرا پروتکتده؟ چون میاد به صورت خودکار، انکریپت هم میکنه. خوبیش اینه protected session به اسم مثلا protected session. خب حالا که اینو اینجکت کردیم، میایم چیکار میکنیم؟ میایم هر موقع مقدار کانترمون زیاد شد که توی کلیک اینجا داره این اتفاق میفته. من اینو حذف میکنم، کلا این سرویسش هم اینجا این کانتر رو برمیگردونم که همون کانتر پیجمون باشه. اینجا همین کانتر پیجمون رو میذارم، assign current کانتر. تا اینجا اوکی. در از سرویس رو دیگه من اینجا استفاده نمی کنم. هر موقعی که کاربر کلیک کرد و یه دونه به کانتر اضافه شد، میخوام توی سشن استوریج مرورگر ذخیره بکنم. مرورگر نه سرور، داره میره سمت مرورگر ذخیره میشه. میام چیکار میکنم؟ میگم خیلی ساده است. protected session storage dot set async داره. set async چی میگیره ازمون؟ یه دونه کلید میگیره، یه دونه value. این استوریجایی که سمت مرورگر هست به صورت کیپر ولیو هست، یعنی یک کلید یه مقدار، یک کلید یه مقدار. این کلید شما هر چیزی میتونه باشه ولی بعد یونیک باشه دیگه. شما مثلا یک کلید برای دو تا مقدار نمیتونید استفاده بکنید. یک کلید بهت میدید و یه آبجکتی میدید که ذخیره بشه. نکته بعدی اینه که این آبجکتی که شما دارید میدید که ذخیره بشه باید قابلیت سریالایز شدن به جیسون رو داشته باشه، چون در اصل میاد این مقدار رو سریالایز میکنه به یک جیسون و بعد میده. مثلا یه سری از آبجکت های دات نتی که خیلی پیچیده است و تو در توه و به همدیگه همش لینک دارن، شما یه ضرب نمیتونید ذخیره بکنید. باید یه کلاس ساده تر درست کنید، مقداری که میخواید توش بذارید و بعد اونو ذخیره بکنید. الان کلید من اینجا مثلا میشه کانتر و آبجکت من چی میشه؟ کارنت کانتر هم دیگه. پس هر موقع مقدارش رو زیاد کرد میره توی استیشن استوریج هم ذخیره میکنه. و کی میخوایم اینو بگیرم و بذارم توی مقدار؟ هر موقع صفحه باز شد دیگه. پس درنچ اوورراید میکنم، آن اینیشیالایز اسینگ میکنم. هر موقع صفحه من باز شد این اتفاق بیفته و بیاد چیکار کنه؟ بیاد بره استیشن استوریج بخونه و بذاره جای کانتر هم که اینجا صفره دیگه. نباید صفر داره، باید بره سشن استوریج رو بخونه و بذاره جای این دیگه. درسته؟ این تسک رو اول اسینگ میکنم که ارور به من نده. حالا میشه current ور session value مساوی است با protected dot get async. میگه حالا مقداری که قرار من از سشنم بگیرم چیه؟ میگم از نوع اینت. حالا میگه کلیدش چیه؟ کلیدش چی بود؟ ما چی داشتیم؟ کانتر. اینجا میذارم کانتر. اینجا چی برمیگردونه؟ یک protected، یه دونه
protected browser storage result. چرا اینو برمیگردونه؟ چون اینجا مشخص میکنه که آیا مقدار داشته نداشته که ما بتونیم بعدا نتیجه گیری بکنیم. حالا میگیم اگر session volume دات، ببینید اینجا چون اوید نذاشتم حالت تسکی برگردونه، اوید رو میذارم. حالا ببینید دات ساکسس بود، یعنی با موفقیت این کار انجام شد. اینجا میتونید جلوی اکسپشنتون هم بگیرید. بیا چیکار کنم؟ کارنت کانترم مساوی است با سشن ولیو دات و با مقدارش رو ولیو کن. اگر موفق نبود این کار رو انجام نده. اینجا به یه ارور میخوریم که میگم چرا. ببینید اینجا ارور گفتم، اروره برای همینه احتمالاً. بله ارورش چیه؟ ارورش اینه که ببینید گفتم کار با استوریجای سمت مرورگر از طریق جاوا اسکریپت داره انجام میشه و من گفتم هر جا بخوایم توی کامپوننت هامون از متدهای جاوا اسکریپتی استفاده بکنیم باید توی متد آن افتر رندر این کار انجام بدیم، نه توی آن اینیشیالایز اسینگ، نه توی متدهای دیگه. اون لایف سایکل کامپوننت ها رو حتما ببینید. پس در نتیجه به جایی که من بیام این متد کد هایی که با سشن و یا لوکال استوریج کار میکنه به جایی که توی آن اینیشیالایز بزنم باید توی آن افتر بزنم. آن افتر. اوکی، یعنی همینا رو من میارم اینجا میذارم. این هم از اسینک میکنم و این توی آنچالایز نمیزنم. الان میریم باز میکنیم کانتر تا 10، میرم بالا میام پایین دوباره 20، میرم بالا میام 22. میبینید توی آن افتر رندر در اصل مقدار کارنت کانتر رو داره میذاره، منتها بعد از کی داره میذاره؟ بعد از اینکه کامپوننت رو جنریت کرد، ساخت و کارنت کانتر رو در اصل گذاشت، بعد میاد مقدارش رو تغییر میکنه. پس در نتیجه اینجا وقتی کارش تموم شد باید بگیم استیت هست چینج کن، یعنی برو مقدار جدید رو که گذاشتی یک بار دیگه کامپوننت و مقداراشو توی یو آی آپدیت کن. الان میایم توی کانتر 10 هوم 10 اوکی 20. میبینید الان دیگه اوکی. حتی الان اگر رفرش هم بکنیم ببین مقدار سر جاش میمونه. چرا؟ چون ماهیت سشن استوریج به همین شکل بر مبنای این تب داره کار میکنه. الان من توی این تب میام توی کانتر اینو تا 10 میرم جلو، بعد یه دونه داپلیکیت ازش میکنم، این میره سشن استوریج رو میخونه 10 رو آورد برای من. ولی الان اینو میزنم مثلا 15. الان بیام اینجا ببینین 10 میمونه، 10 بارم رفرش کنم میمونه. چرا؟ چون سشن استوریج این با سشن استوریج این فرق میکنه. میبینید تا 15 بیشتر نمیمونه. دوباره یه داپلیکیت میکنم این 15، این میره ببینید تا 20. این الان 15 مونده. یه بار 10 بارم رفرش کنم 15. چرا؟ سشن استوریج این تب، سشن استوریج این تب با سشن استوریج این تب با سشن استوریج این تب متفاوته و فرق میکنه. حالا اگر بخوایم تمام اینا رو با هم یه فضایی باشه که با هم به اشتراک بذاریم، اینجاست که لوکال استوریج به کمک ما. در اصل ایدئال ترین حالت برای ذخیره دادن همین لوکال استوریجه، چون بر اساس مرورگر داره ذخیره میکنه و نه تب و نه ویندوز. میایم چیکار میکنیم؟ اینجا لوکال استوریج رو اینجکت میکنیم، اینجکت پروتکتد لوکال استوریج به اسم protected local storage. حالا اینجا به جایی که از طریق protected session بزنیم میگیم protected چرا نمیاره protected local به اسم protected local. دقیقا روش استفادهش همون شکله. ببین protected local. اینم میزنم session value، مهم نیست، اینم میشه session value. توی ذخیره اینجا میزنم protected local. الان شرایط خیلی برای ما بهتر شد، یعنی هم کاربر 1000 تا تبن باز بکنه یه مقدار میده. ببینید اینجا تا 10 یه داپلیکیت میزنم، ببینید 10 این شد تا 20. حالا میام اینجا یه رفرش، ببینید شد 20. و جالبه ببینید حتی اینجا استیت هست چنج هم نمیخواد. شما توی لوکال تغییر بدید خود مرورگر سریع میره تشخیص و مقدار رو تغییر میده.
در نتیجه ایدئال ترین حالت برای زمانی که شما میخواید یه استیتی رو توی مرورگر کاربر ذخیره بکنید، لوکال استوریج. ببینید خودش داره تغییر میکنه. این نکته بعدی هم اینه که انکریپت شدنش هم ببینید که مایکروسافت چطور داره انکریپت میکنه. ببینید من تا 61 رفتم، حتی صفحه رو بستم و دوباره باز کردم هم باز مقدار رو تشخیص داد. ببینید 61. نکته بعد این که توی F12 اگر بریم توی اپلیکیشن تو بخش لوکال استوریج بیاریم، ببینید حالت انکریپت شده است. کلید کانتر رو اینجا شما دارید میبینید، این کانتر، ولی مقدارش رو نگاه کنید چی زده. یه عدد ما ذخیره کردیم ولی حالت انکریپت اومده ذخیره کرده و از این بابت هم خیالمون راحته که هیچ اتکی سمت کاربر نمیره. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی.